سلام، به تحلیل امروز کانال شهر خورشید خوش اومدین. امیدوارم هر جا که هستید حال دلتون خوب باشه و ممنونم بابت همه حمایت هاتون، خصوصاً پیام های محبت آمیز شما عزیزان. انشاءالله به زودی خودم باز برمیگردم و با صدای خودم در خدمتتون خواهم بود. خب، بریم سراغ موضوع تحلیل امروز. در این برنامه قراره با هم درباره یکی از جدی‌ترین تحولات جنگ اوکراین صحبت کنیم. تحولی که نشون میده این جنگ نه تنها به این زودی‌ها تموم نمیشه، بلکه خیلی راحت میتونه ما رو وارد یک عصر جدید از رویارویی‌های تمدنی و ژئوپلیتیکی بکنه. موضوع از اونجای شروع شد که فردریش مرتز، مقام آلمانی، یک جمله کلیدی گفت: از این به بعد دیگه هیچ محدودیتی برای برد سلاح‌هایی که به اوکراین میفرستیم وجود نداره. این یعنی چی؟ یعنی از این لحظه اوکراین مجاز شده با موشک‌هایی که غرب میده به خاک روسیه حمله کنه، نه فقط برای دفاع، بلکه برای ضربه زدن مستقیم به مراکز فرماندهی، انبارهای مهمات و خطوط تدارکاتی داخل خاک روسیه. بخش اول: ناتو از بازدارندگی به جنگ فرسایشی رسیده. تا همین چند وقت پیش سیاست ناتو این بود که کمک کنه اوکراین بتونه جلوی روسیه رو بگیره، نه اینکه جنگ رو به خاک روسیه بکشونه. اما کم کم با ارسال جاولین، بعد M777، بعدش تانک آبرامز، بعد F-16 و حالا با اجازه شلیک به داخل خاک روسیه، ناتو نشون داده که وارد یک فاز دیگه شده. فاز جدید چیه؟ جنگ فرسایشی. یعنی چی؟ یعنی هدف پیروزی قاطع نیست، بلکه مصرف کردن منابع نظامی، انسانی، لوجستیکی و حتی روانی روسیه است. غرب نمیخواد با ارتش خودش وارد جنگ بشه، اما میخواد کاری کنه که روسیه کم کم از پا در بیاد. بخش دوم: روسیه هم عقب ننشسته، وارد فاز جنگ تمدنی شده. از اون طرف هم روسیه عقب نکشیده. دیگه اون اصطلاح عملیات ویژه نظامی به درد نمیخوره. حالا دیگه روس‌ها صراحتاً میگن که دارن با یک تمدن روبرو میشن، تمدن غرب. تو سخنرانی‌های پوتین دیگه بحث اوکراین نیست، بحث آمریکاست، ناتوست، نظم جهانی غربی است. روسیه داره خودش رو به عنوان مدافع نظم چند قطبی معرفی میکنه، در مقابل غربی که میخواد همه چیز رو یک دست کنه. برای همینه که روسیه داره زرادخانه هسته‌ایش رو میبره تو حالت آماده باش، بمب افکنهای TU-160 رو میفرسته بلاروس و تهدید میکنه که اگر غرب ادامه بده ممکنه پایتخت‌های اروپا هم هدف قرار بگیرن. بخش سوم: توهم سلاح معجزه‌آسا و مدیریت روانی جنگ. یکی از نکات مهمی که خیلی‌ها حواسشون بهش نیست اینه که غرب از یک تکنیک روانی هوشمند استفاده کرده. هر بار که یک سلاح جدید فرستاده به اوکراین گفته این همون سلاحیه که ورق رو برمیگردونه. جاولین اولش، بعد گفتن M777، بعدش آبرامز، بعد F-16، الان هم تاروس و جزم AR. اما واقعیت اینه که هیچ کدوم از اینها جنگ رو تموم نکرد. چرا؟ چون اینها سلاح‌های معجزه‌آسا نیستند. این یک توهمه که باعث میشه جامعه اوکراین و سیاستمدارهاش فکر کنن فقط یک قدم تا پیروزی فاصله دارند. این توهم باعث شده فرصت مذاکره از بین بره و همه چیز به سمت تشدید درگیری حرکت کنه. بخش چهارم: چرا این جنگ قرار نیست تموم بشه؟ بیایید واقع بین باشیم. این جنگ دیگه یک جنگ نیابتی ساده نیست. اوکراین تبدیل شده به زمین اصلی رقابت دو تمدن. از یک طرف ناتوی غربی که نظم جهانی لیبرال دموکراتیک رو نمایندگی میکنه. از اون طرف روسیه که میخواد نظم جدیدی بنا کنه، چند قطبی، اقتدارگرا با تکیه بر تمدن اسلامی و اوراسیایی. در چنین شرایطی نه روسیه عقب میکشه نه ناتو، چون عقب نشینی برای هر دو طرف یعنی فروپاشی. برای غرب شکست در اوکراین یعنی از دست دادن اعتبارش در اروپا و آسیا. برای روسیه شکست یعنی پایان قدرت ژئوپلیتیکش و احتمالاً آغاز فروپاشی داخلی. بخش پنجم: چه سناریوهایی پیش روی ماست؟ 3 سناریو پیش روی ماست.
1. ادامه جنگ در قالب فرسایشی، محتمل ترین حالت. یعنی نه ناتو مستقیم وارد جنگ میشه، نه روسیه عقب میکشه. فقط میجنگن تا یکی از پا در بیاد. 2. گسست ناگهانی و درگیری مستقیم. یک اشتباه نظامی، یک موشک که به خاک ناتو بخوره یا یک حمله به کشتی یا تأسیسات غربی میتونه ناتو رو وارد جنگ مستقیم کنه. 3. فروپاشی یکی از طرفین. ممکنه در بلند مدت یکی از دو طرف به خاطر فشار اقتصادی، سیاسی یا روانی دیگه نتونه ادامه بده. شاید روسیه، شاید اوکراین با حمایت ناتو. در جنبندی باید عرض کنم اینطور نیست که چون کشورها نمیخوان صلح کنن پس این جنگ یک جنگ پایان ناپذیره. نه، این جنگ پایان نداره، چون نظم جهانی فعلی و آینده تو دل همین جنگ در حال شکلگیری است. روسیه داره برای حفظ جایگاه خودش می‌جنگه. ناتو هم داره برای حفظ هژمونیش تا آخرین سرباز اوکراینی مقاومت میکنه و تا وقتی هیچ کدوم حاضر به عقب نشینی نشن این جنگ ادامه داره، چرا که به یک جنگ موجودیتی تبدیل شده. در این نوع جنگ حتی اگر آتش‌بس هم رخ بده در واقع بخشی از پازل همون جنگه و به نوعی فرصت استراحت محسوب میشه، دقیقاً مثل جنگ موجودیتی اسرائیل با ایران و یارانش در محور مقاومت. خب خیلی ممنونم که تا اینجا با ما همراه بودین. لطفاً حمایت هاتون رو از کانال دریغ نکنید و ما رو به دوستانتون هم معرفی کنید. تا تحلیل بعدی، خدا حافظ و یادتون نره ایران عزیز ماست که مهمه.